سلام و عرض ادب خدمت تمام دنبال کنندگان مجموعه علمی درمانی دعا و شفا. امیدوارم که حال یکایک شما عزیزان خوب باشه. در جلسه قبل یه گریزی زدیم به بحث اسباب که گفتیم ما با استفاده از یک سری قواعد و فرمول ها میایم دعا میکنیم تا به اون مقصود و حاجتمون برسیم. توی این جلسه قصد داریم که ادامه بحث اسباب رو مورد بررسی قرار بدیم. یکی از احادیث بسیار معروف که به صورت کاملا مستقیم به بحث اسباب اشاره داره توی کتاب بهارالانوار علامه مجلسی جلد دوم صفحه 90 و 168 اومده که میفرماید خداوند از انجام هر کاری بدون اسباب آن امتناع کرد، پس برای هر چیزی سببی قرار داد. که خب مثال های این اسباب رو در جلسه گذشته ما زدیم که حالا یه چند تا دیگه هم واسه تو مثال میزنم. شما فرض کنید که خداوند شفا رو در مثلا عسل قرار داده که آیه قرآن هم هست. خب اینجا عسل جزو اسباب حساب میشه دیگه، یعنی خداوند اون رو سبب قرار داده واسه اینکه یک کسی رو ما شفا بدیم. یا مثلا ما در سوره فتح داریم ولله جنود السماوات والارض، یعنی برای خداست لشکر آسمان ها و زمین، یعنی خداوند با استفاده از لشکر یا حالا موجوداتی که در آسمان ها و زمین هستند به سبب اونها به بندگانش کمک میرسونه. یا یه مثال دیگه هم که شاید همتون تا شنیده باشیدش این هستش که وقتی که میخواست قرآن نازل بشه و وحی بشه بر پیامبر، خود خداوند این کار رو انجام نداد. یعنی خداوند نیومد مثلا به حضرت محمد به صورت مستقیم القا کنه یا وحی کنه، اومد از طریق حضرت جبرائیل علیه السلام این وحی رو انتقال داد. یعنی حضرت جبرائیل علیه السلام رو اینجا وسیله و اسباب قرار داد تا این وحی به حضرت محمد برسه. یا مثلا واسه دفع شر و دفع بلا یکی از اسبابی که وجود داره دادن صدقه است که حدیث هم داریم که 79 بلا رو دفع میکنه. این صدقه رو خداوند اومده سبب قرار داده که ما با استفاده از اون شر و بلا رو دفع بکنیم. در علوم غریبه هم به همین شکله، ما میام با استفاده از یک سری قواعد و یک سری فرموله‌های خاص سببی رو ایجاد میکنیم واسه مثلا ابطال سحر، مثلا جلب رزق و روزی و مواردی از این قبیل. پس خداوند واسه اینکه حالا به ما کمک کنه یک سری اسبابی رو قرار داده که ما با استفاده از اونها میتونیم به اون حاجتمون برسیم. حالا مثال‌های بسیار زیادی داره، مثل همین زیارت کردن یا توسل کردن به اهل بیت سلام الله علیها که اینها از مصادیق همون اسباب و سبب ها هستن که ما میایم اونها رو واسطه قرار میدیم تا خداوند به واسطه اون حاجت ما رو بده. این مثال هایی که خدمتتون عرض کردم تنها بخشی از اسباب و سبب ها هستن که خداوند قرار داده که اسباب و وسایل بسیاری هست، میشه تا صبح مثال زد که بنده به همین چند مثالی که زدم خدمتتون اکتفا میکنم. یکی از نگرانی های افراد که وقتی اسم علوم غریبه میاد در ضمیر ناخودآگاهشون نقش میبنده آسیب دیدن از انجام دستورات علوم غریبه است که توی این قسمت از این ویدیو قراره که در مورد این آسیب ها صحبت کنیم. اصلا چی میشه که ما آسیب میبینیم؟ آیا همه دستوراتی که ما انجام میدیم واسه ما آسیب زا هستن یا فقط قسمت خاصی از اونها این مشکل رو واسه ما به وجود میارن؟ باید خدمت این دست از دوستان عرض بکنم که طبق نصح صریح قرآن که آیه 60 سوره یاسین دقیقا به همین موضوع اشاره میکنه، انه لکم عدو مبین، که در قسمت پایانی آیه داره صراحتاً به اینکه شیطان واسه ما یه دشمن آشکاریه اشاره میکنه. که خب اگر این آیه رو بیایم وصلش کنیم به اعمال علوم غریبه به این نتیجه میرسیم که
اعمالی که از شیاطین توشون استفاده میشه، از نجاسات توشون استفاده میشه، واسه ما عارضه ایجاد میکنن که خوشبختانه بنده یک سری از اعمالی که بسیار رایج هستن در فضای مجازی، یعنی مثل نقل و نبات ریخته، این لوحاشون رو به صورت چاپی توی مغازه ها میفروشن، نمیدونم پیج های دعا نویسی اینا رو انجام میدن، که خب متاسفانه خدام و موکلین این اعمال از شیاطینن و استفاده از این دستورات باعث ایجاد این میشه که ما ضربه بخوریم از شیاطین. چرا؟ چون واسه ما دشمنن اونا، یعنی ضد آدمی زاده شیطان. که خب توی جلسه اول هم دقیقا توی جلسه گذشته هم بنده به این موضوع اشاره کردم که استفاده از اعمال سحری یا حرام و اینجور چیزها که خدام شیاطین دارن باعث آسیب رسوندن به ما میشن. جواب یکی از رایج‌ترین سوالاتی هم که از بنده پرسیده میشه و شاید سوال خیلیاتون باشه یا ذهنتون رو این موضوع درگیر کرده باشه که چرا یک دعا نویسی که مثلا مشکلات بقیه رو حل میکنه عموما آدم‌های فقیری هستن، یعنی مشکل همه رو باز میکنه، بخت همه رو باز میکنه، رزق و روزی همه رو تکون میده، اما خودش مثلا بختش بسته است یا دختراش بخت دختراش بستن یا خودش رزق و روزی آنچنانی نداره، یا خونهشون که میبینید که واقعا از فقر داره عذاب میکشه. چرا اینطوریه؟ این که میتونه مشکل بقیه رو حل کنه، چرا مثلا مشکل خودش رو حل میکنه یا چرا به این روز افتاده؟ جوابش دقیقا تو همین بخش از آیه است که اینها وقتی میان اکثری اعمالی رو انجام میدن، مخصوصا اعمال شیطانی رو، باعث تجمع شیاطین توی اون محل میشه و هر جایی که شیاطین باشن فقر رو هم القا میکنم، که همین موضوع هم دوباره توی قرآن به صراحتاً آورده شده که توی آیه 268 سوره بقره در ابتدای آیه نوشته، یعنی اینکه شیطان به شما فقر رو القا میکنه و همین موضوع و تجمع شیاطین توی اون محل واسه اون دعا نویس باعث جلب فقر میشه، باعث بستگی بخت میشه، واسه موجب ایجاد بستگی توی زندگیش میشه. پس اگر دیدید که کسی به این موضوع مبتلا هست، بدونید یکی از علتهاش دقیقا همین موضوع هست. بنده به شدت تأکید بر این موضوع دارم که به هیچ عنوان از دستورات شیطانی استفاده نکنید. چند تا درس آماده کردم که خدمتتون توی کانال تلگرام ارائه دادم تحت عنوان عوارض علوم غریبه، که اومدم عوارض این دعاهایی که حالا خیلی مرسوم هست رو نوشتم. یه ویدیو هم درست کردم در مورد احضار معشوق، که این دعا نویس هایی که حالا در فضای مجازی فعالیت میکنن و اعمالی رو تحت عنوان احضار معشوق انجام میدن، این دستورات نه تنها باعث میشن که کلاه شما برداشته بشه، پولتون رو بخورن و اون اتفاقی که مد نظرتون هست واسهتون نمیفته، بلکه باعث ایجاد مشکلات میشه که بنده به کرات در طی این چندین سال از مراجعینم این موضوعات رو شنیدم و کاملا واسه من عوارض این نوع دستورات محرز و روشنه. پس توصیه اکید میکنم بهتون که خواهشاً از دستورات شیطانی و سفلی تا حد امکان استفاده نکنید، چون دچار مشکلات فراوانی میشید، مثل همین مثال دعانویس فقیر و بخت بسته و نمیدونم گیر افتاده به کارش و عوارض این چنینی میشید. حالا انشالله در جلسه بعد به صورت تخصصی و کامل در مورد آسیب شناسی توی علوم غریبه صحبت میکنیم که اگر حالا این اعمال رو ما به صورت ناآگاهانه و سهواً بر اثر کم اطلاعی انجام دادیم، چطوری باید اینها رو رفع بکنیم تا انشالله اون سنگینی و اون نحوستی که روی زندگی ما ایجاد کردن رو از بین ببریم و باعث بشیم و دستوراتی رو خدمتتون آموزش میدم که انشالله به واسطه اونها خیر و برکت توی زندگیتون برگرده اگر سلب شده باشه توسط
این اعمال. امیدوارم که از این جلسه لذت برده باشید. خدا نگهدارتون.